شیخ ما یک وجب راست ندارد روده، از همان روز ازل خشت و گلش کج بوده. شده ضرب المثل صادق چوپان و دروغ، قصه یوسف آن گرگ دهان آلوده. شیخ می گفت که در سینه اگر عشق علیست، او جهنم نرود، خاطرتان آسوده. هر گناهی بکند شیعه اثناعشری، گریه بر آل علی کرده شود بخشوده. اسب رم کرده او باز به مقصد برسد، آن که ره پای پیاده تا حرم پیموده. چون دلش جلوه نماید به تولای ولی، همه روح و روانش بشود پالوده. عاقلی بانگ برآورد چه کس گفته شدی، سندی نیست فقط شیخ شما فرموده. مثل آیین فروش شهر کوران باشد، آب در هاون و کوبیدن آن بیهوده. دین به دنیا شده آزاد و همه دل زنده، ما به اجبار مسلمان شده فرسوده. عقل اگر باز بیاید به سر مردم شهر، هیچ شیخی نتوان دید در این محدوده.